دوستان عزیزم سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروزم با شما هستم با یک ویدیو دیگه از شهر تهران. به خیابان شریعتی تهران اومدیم. خیابان شریعتی یک خیابان شمالی به جنوبی هستش که از میدان قدس در شمال تهران شروع میشه و تا جنوب تهران ادامه داره. خدمتتون عرض شود که این خیابون در قدیم اسمش فکر میکنم کوروش کبیر بوده و امروز به این خیابون اومدم. یکی از خیابان‌های زیبای تهران هست. با من همراه باشید تا انتهای این ویدیو تا این خیابون زیبا رو به شما نشون بدم. ضمن اینکه اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک بکنید، برای ما کامنت بگذارید. همینطور اگر کانال رو تا الان سابسکرایب نکردید لطفاً سابسکرایب بکنید. ممنونم. با من همراه